چرا آدم چنین گمراه باشد؟ چرا آدم چنین گمراه باشد؟ بیرون از گفته الله باشد. ببندد دل به دنیا و به مالش، که فکر آخرت رفته زیادش. نترسد از خدای و از رسولش، نترسد از عذاب قبر و گورش. نترسد از قیامت، از صراطش. بترسد از برای پول و مالش. چرا آدم چنین گمراه باشد؟ بیرون از گفته الله باشد.